آلوده می شود، دلم غرق گناه است، ز دست ظلم و ستم ملتی بی پناه است. صبوری دوری غربت مسئله بی جواب است، تعصب نفرت غارت در این دیار ثواب است. آینده سوسو میزند از دور مثل سراب است، تضاوی کوزیبایی پنهان زیر حجاب است. یه صدای گفت بکن اسم تو جد بگو تو دلت، حالا هرچی که هر چشماتو بستی میگی چرا نمیبینم آدمای حریص بازم درس نمیگیرن. تو صدای سادت مثل صدای گربه، تو نگاه سردیه مثل نگاه مرغ. زندگی همه مثل ماهی قرمز توی دنگ کوچیک، تنهاییش خالص عاقبتش مرگه. روزگار ناکس دلیل سوزش دل نیست، از لامسه باید نگاه کنی عشقاتو پاک کنی. این حق توی که چشماتو وا کنی، چشمای منتظر که هر کس بیشرف شیشه عمر شکسته پیکار بی هدف از دست آدم و یه عرب پره. میخوام فریاد کنم دیگه بس جوونی من یه شمع بدون عشق داره دود میشه ولی بدون شک. فقط من نیستم به تاریکی محکوم شدم با جامعه زهر ما. زغم آلوده می شود، دلم غرق گناه است، ز دست ظلم و ستم ملتی بی پناه است. صبوری دوری غربت مسئله بی جواب است، تضاوی کوزیبایی پنهان زیر حجاب است. نسل من که شده محکوم به غم، خسته از همه به هر ثانیه مشکوک شده، مسموم به نیشه ریشه یک ستم، ره آینده تا اطلاع ثانوی مسدود شده، دوچار شک و شستشوی مغزی، تردید یه اسب بدون حق تکذیب، خرافاتم که مثل دین شده بهش تحمیل، اقلیتی که نداره حق تحصیل، چرا اسیر دست کثیف میهنم شده غربت سرانجام این تنم، زده خلصه بست دست نسل خسته که آینده ماها بگه هسته بسته. نسل من عقده‌ایه چون که نیست خوشی، به فکر راههای جدید خودکشیست، تو که بد مرگش شاید مطرح بشه، ساعت شنی زمونه باگه سرتف بشه. قلم نسل من شکسته در قفس، خدای من بده آتش به هر نفس، ببخش دست قبل و بده جرس به دست، این فریاد واسه میهن است و بس. قلم نسل من شکسته در قفس، خدای من بده آتش به هر نفس، ببخش دست قبل و بده جرس به دست، این فریاد واسه میهن است و بس. نسل من همه کاراش به خدا عقص نیست، اگه تا 30 سالگی ارزاش با کف دستی، درد دلشو کسی نیست که بکنه گوش، تنها دل خوشیه اونه مدل موش، یا مثل دختری که منتظر زنگ به گوشی، از نداری واسه پول کنه تن فروشی، از ترس آبرو شب قبل از عروسی مجبوره باشه به فکر پرده دوزی. چیه مگه بد میگم حرفای فاد اخه، تقصیر نسل من حقیقتم تلخ، گوش دادم به من که مثل دین زوری نیستی جای من که ببینی چقدر سخت. نسل من توی گوشش روزه و مرسی است، منم از همه بدترم پس تسلیت به تو به من به نسل قبل و بعد، جواب آه من از آسمون رعد و برق. قلم نسل من شکسته در قفس، خدای من بده آتش به هر نفس، ببخش نسل قبل و بده جرس به دست، این فریاد واسه میهن است و بس. قلم نسل من شکسته در قفس، خدای من بده آتش به هر نفس، ببخش نسل قبل و بده جرس به دست، این فریاد واسه میهن است و بس. تنها سرمایه نسل من کلیشه، تازه شانس بیاره که زیر دیخ کشته نشه، جایی نداره روی خاک پر عذاب، به فکر حشیش و سیگاریه که بره فضا. نسل من محتاج پول نفت و گاز کو، که بلا تکلیف و بیکار پشت کنکور، بدون توی جوونای ما مثل بیل گیت پره، اینترنت و تکنولوژی واسش فیلتر شده، دوست داشتنم برابر غضب الله، خدا نه منظورم نظر ملاست که رفتارشون به عشق مثل یه جلاد. چیه عاشق شدی حکمت شلاق، زیبه آیای دنیا که منو تحریک یکم میکنه نرسیده حتی یه تهدید به من، به جایی که حقیقت رو همه تشویق کنه، نسل من منو میکنه تهدید به من. قلم نسل من شکسته در قفس، خدای من بده آتش به هر نفس، ببخش نسل قبل و بده جرس به دست، این فریاد واسه میهن است و بس. قلم نسل من شکسته در قفس، خدای من بده آتش به هر نفس، ببخش نسل قبل و بده جرس به دست، این فریاد واسه میهن است و بس.
که میشنوم صدای قلب خودم و قسم به آب و خاک پاک ایران سکوت گناهه من حرف دلم و میزنم تا که رها بشم از بنده آخه نمیخوام مثل شماها شرمندشم بگم بعد 30 سال منم بسته هستشم شما شرمنده بنده شرمنده تا کجا بودین مناتنا به دار و بوسی به تن شد کفن نه جامعه عروسی توضیح بدی به این مردم بی سواد که قطع و غارت به خدا نیست ثواب و غیرت داشتی اگه بودین انسان شما پس میدی توی همین دنیا تقا چرا 3 معلم باید باشن توی زندان بگو یک صدا بذار حرفمو بزنم شاید دور شدم این حق منه نگو باید بگذرم از بالا صدای توی گوشمه که از ظلم احدی من نگذرم بذار حرفمو بزنم شاید دور شدم این حق منه نگو باید بگذرم از بالا صدای توی گوشمه که از ظلم احدی من نگذرم به من میگه نگو نخونه سیاست و دین پس بشین تا بگم واسه بچگیم بگم چطور سوزوندن ریشه و ساقم و بگو از کجا شروع کنم این غم نامم و از ادام و سنگسار موجب مبارزات شعار روی دیوار و فحش و ناسزا مرسه خوش شدنم با معدل 20 یا تا 7 سالگی خوابیدنم رو دوشک خیس تا که کابوس نگاد به جای خواب به چشمم یه قیچی باز بوده زیر بالشتم ترجیح میدم جهنم و با گوش باز چون که هرچی مفعاله توی بهشتن یاد معلم دینی با پیشونی مرنشون من نجس رو به زور به نماز ظهر کشون منم رو به قبله خودم نمازو خوندم اونم کفری شد با اردنگی منو بیرون کرد بذار حرفمو بزنم شاید دور شدم این حق منه نگو باید بگذرم از بالا صدای توی گوشمه که از ظلم احدی من نگذرم بذار حرفمو بزنم شاید دور شدم این حق منه نگو باید بگذرم از بالا صدای توی گوشمه که از ظلم احدی من نگذرم جوون زده حسرت پژمرده عشقم تا حالا تبعیض بوده فقط تو سرنوشتم من افراد دارن چون که بهاییم به هر چیزی که میپرستی منم ایرانیم نمیشه گفت توی آهنگ از این حقایق و مثل تزیین قفل مغازم و ما تا بالگو بابا بزرگو کشتین توی روزای حبسش از عقل ره کنید دیگه به سنگ قبرش توی خاک تن همه ریشه یه نفرته تا وقتی معنی عشق سیغه و شهوت تسلیت به جای تبریک و تهنیت امسالم میگن سال کینه و لعنت فقط ظلم و شعله که شده ارزان ایران شاد ما شده کلبه یحزان میخوام 300 سال بخوابم مثل اصحاب کهف چون که ره نمیکنن اینا حتی به درخت بذار حرفمو بزنم شاید دور شدم این حق منه نگو باید بگذرم از بالا صدای توی گوشمه که از ظلم احدی من نگذرم بذار حرفمو بزنم شاید دور شدم این حق منه نگو باید بگذرم از بالا صدای توی گوشمه که از ظلم احدی من نگذرم غم آلوده می شود دلم غرق گناه است ز دست ظلم و ستم ملتی بی پناه است صبوری دوری غربت مسئله بی جواب است تعصب نفرت غارت در این دیان ثواب است آینده سوسو میزند از دور مثل سراب است تضاوی کوزیبایی پنهان زیر حجاب است یه صدای گفت بکن اسمتو جد بگو تو دلت حالا هرچی که هر چشماتو بستی میگی چرا نمیبینم آدمای حریص بازم درس نمیگیرن تو صدای سادت مثل صدای گربه تو نگاه سردیه مثل نگاه مرد زندگی همه مثل ماهی قرمز توی دنگ کوچیک تنهاییش خالص عاقبتش مرگه روزگار ناکس دلیل سوزش دل نیست از لامسه باید نگاه کنی عشقاتو پاک کنی این حق توی که چشماتو وا کنی چشمای منتظر که کسی بیشرف شیشه عمر شکسته پیکار بی هدف از دست آدمای عرب پرست میخوام فریاد کنم دیگه بس جوونی من یه شمع بدون عشق داره دود میشه یعنی بدون شک فقط من نیستم به تاریکی محکوم شدم با جامعه زهر ما غم آلوده می شود دلم غرق گناه است ز دست ظلم و ستم ملتی بی پناه است صبوری دوری غربت مسئله بی جواب است تضاوی کوزیبایی پنهان زیر حجاب است واردات خشخاش صادرات دختر زیر پنیر از تولید به مصرف ملت خسته